خب موضوع امروزمون در مورد پرداخت وضع قبل از دریافت خدمات یا همون پیش پرداخت. پیش پرداخت بچه ها در کل یک نوع دارایی هست. به فرض مثال ما اجاره یک سالمون را یک جا پرداخت میکنیم در همون اول سال، این میشه پیش پرداخت اجاره. یا هزینه بیمه خودرو یا ساختمانمون را که برای یک سال هست در همون اول سال پرداخت میکنیم، این میشه چی؟ میشه پیش پرداخت بیمه. خب در کل گفتیم که پیش پرداخت ها یک نوع دارایی هستند و اینجا ثبت سند حسابداری پیش پرداخت هست. پیش پرداخت هزینه بدهکار میشه، موجودی نقد بستانکار میشه. وقتی که ما پیش پرداخت مبلغی را به عنوان پیش پرداخت میکنیم، اون پیش پرداخت ما بدهکار میشه که یک نوع دارایی هست و دارایی دیگر ما که موجودی نقد هست کاهش پیدا میکنه و بستانکار میشه. خب پرداخت قبل از تحصیل دارایی یا پیش پرداخت دارایی، وقتی که ما میخواهیم یک دارایی را بخریم ولی این دارایی را در آینده تحویل میگیریم، یعنی پولشو پرداخت کردیم ولی قرار هست که در آینده این دارایی را ما تحویل بگیریم. وقتی که ما پول رو پرداخت میکنیم میشه پیش پرداخت خرید دارایی و موجودی نقدمون هم بستانکار میشه. پیش پرداخت خرید دارایی بدهکار میشه، موجودی نقدمون هم بستانکار میشه. به فرض مثال ما میخواهیم که یک خودرو خرید کنیم و مقداری از بهای این خودرو را پرداخت میکنیم یا کل مبلغ را پرداخت میکنیم به عنوان پیش پرداخت و قرار هست که در آینده این خودرو را تحویل بگیریم. پس ثبتش میشه پیش پرداخت خرید دارایی، اون دارایی که میخواهیم بخریم و موجودی نقدمون هم بستانکار میشه. اینجا یک مثال آورده، گفته که در تاریخ 24/404 در مؤسسه اصفهان ماشین حسابی به ارزش 5 میلیون ریال از فروشگاه دانش به صورت چی؟ به صورت نسیه خریداری کرده. خب یک دارایی که ملزومات اداری هست افزایش پیدا کرده، بدهکار میشه و چون که به صورت نسیه بوده بدهی ما افزایش پیدا میکنه. بدهی ما چی هست؟ حسابهای پرداختنی هست. اما اگر چک یا سفته بهش داده بودیم اینجا به جای حسابهای پرداختنی میشد اسناد پرداختنی. اینجا گفته که در دریافت خدمات از محل پیش پرداخت ها سه حالت وجود دارد. در کل اینجا گفته که با فرض این که پیش پرداخت ما 800 میلیون ریال باشد. خب ما پیش پرداخت داشتیم 800 میلیون ریال و مثال ده گفته که فاکتور هزینه تعمیر ماشینالات 800 میلیون از محل پیش پرداخت ها، یعنی ما ماشین آلاتمون را تعمیر کردیم و این هزینه تعمیر ماشین آلاتمون شد چقدر؟ 800 میلیون و این 800 میلیون رو ما پیش پرداخت کرده بودیم، یعنی از قبل پولش رو داده بودیم و حالا میخواهیم این پیش پرداخت رو هزینه کنیم، خرجش کنیم. پس میشه هزینه تعمیر بدهکار و پیش پرداخت ما هم بستانکار میشه، کاهش پیدا میکنه. به چه مبلغ؟ به مبلغ 800 میلیون ریال. یعنی ما 800 میلیون پیش پرداخت داشتیم و 800 میلیون هم هزینه داشتیم که اینجا ثبت شد. دریافت خدمات بیشتر از بحث پرداختی. خب پیش پرداخت ما گفتیم که به فرض
800 میلیون ریال بوده، ولی اینجا هزینه تعمیر ماشین آلاتمون شد 1 میلیارد. پس هزینه تعمیر 1 میلیارد بدهکار میشه و پیش پرداختمون هم که 800 میلیون ریال هست بستانکار میشه. 800 میلیونش از طریق پیش پرداخت هست و در کل 200 میلیون ریالش رو هم نقدی پرداخت میکنیم. موجودی نقدمون هم شد 200 میلیون ریال. و اما دریافت خدمات کمتر از وجه پرداختی. گفته که هزینه تعمیر ماشین آلات 700 میلیونه. خب هزینه تعمیر 700 میلیون می نویسیم، پیش پرداختمون 800 میلیون بستانکار میشه. چون که پیش پرداخت ما بیشتر بوده، پس هزینه تعمیرمون 700 میلیون بوده، 100 میلیون دیگه شو ازش میگیریم، اون پولمون رو ازش میگیریم که میشه موجوده نقد بدهکار به مبلغ 100 میلیون ریال. اینجا هم روش های کنترل اسناد تجاری هست که حتما مطالعه کنید. حسابداری اسناد تجاری. اسناد پرداختنی کوتاه مدت و بلند مدت هستند. اگر سررسید اسناد تجاری از تاریخ ترازنامه 1 سال یا کمتر باشد، به عنوان اسناد پرداختنی کوتاه مدت شناخته می شوند و چنانچه سررسید آنها از تاریخ ترازنامه بیشتر از 1 سال باشد، به عنوان اسناد پرداختنی بلند مدت در ترازنامه شرکت نشان داده میشه. پس اسناد پرداختنی کوتاه مدت و بلند مدت را باید متوجه بشید که چی هستش. نکته خیلی مهمی هست. پس اگر سررسید سفته یا چک در 1 سال مالی باشد، یعنی از 1 سال بیشتر نباشد، این به عنوان اسناد پرداختنی کوتاه مدت هست. اما اگر بیشتر از 1 سال باشه، جزء اسناد پرداختنی بلند مدت هست. اینجا گفته که یک مثال آورده، گفته که شرکت ایلام یک ساختمان خریده به مبلغ 6 میلیارد و بهش چی داده؟ سفته صادر کرده. خب ساختمان که یک دارایی هست افزایش پیدا میکنه، که بدهکار میشه و چون که این ما سفته دادیم یا چک دادیم، در کل اینجا سفته دادیم، اینجا اسناد پرداختنی ما هم بستانکار میشه. اگه چک یا سفته ای نداده باشیم، به جای اسناد پرداختنی میشه چی؟ حسابهای پرداختنی. تجدید یا تعویض اسناد تجاری. تجدید یا تعویض اسناد تجاری وقتی که صادر کننده چک یا سفته بیاد که سررسید را برای تاریخ دیگه ای تمدید کنه یا بخواد این را تعویض کنه، ثبتش چی هست؟ ثبتش میشه اسناد پرداختنی بدهکار، اسناد پرداختنی بستانکار. اینجا مثال آورده، گفته چنانچه شرکتی سفته صادر شده در تاریخ 15/3/403 را در سررسید آنچه 15/5/404 است با سفته 2 ماهه دیگری تعویض نماید. سند حسابداری زیر در دفاتر شرکت صادر کننده سفته تنظیم می شود. اسناد پرداختنی بدهکار میشه و اسناد پرداختنی بستانکار میشه. پرداخت وجه اسناد تجاری. هنگام سررسید چک یا سفته صادر کننده می تواند وجه آن را به صورت نقد به دارنده اسناد تجاری پرداخت کند و بدون آنکه نیاز به مراجعه به بانک وجود داشته باشه. تنظیم اسناد در حالت مراجعه حضوری در دفاتر صادر کننده اسناد قبل از وقتی که نمیخواد که مشتری به بانک بره، این ثبتش این میشه اسناد پرداختنی
بدهکار میشه. ما میخواهیم که بدهیمون را پرداخت کنیم. اسناد پرداختنی بدهکار میشه و موجودی نقدمون هم بستانکار میشه. این ثبت رو انجام میدیم. حالت دوم، وصول و پرداخت توسط بانک. وقتی که در بانک وجه صفحه را بگیرد، اسناد پرداختنی در دفاتر صادر کننده بازم اسناد پرداختنی بدهکار میشه، موجودی نقدش هم چی میشه؟ بستانکار میشه. اینجا موجودی نقد بانک هست، اون بالا موجودی نقد یا موجودی نقد صندوق هست. آره اون بالا موجودی نقد صندوق بود، ولی اینجا موجودی نقد و بانک هستش.